بازم درود به همه دوستان عزیز. بازم خدمتتون هستم با یه بررسی دیگه در کانال لوگوس. با ما همراه باشید. تا حالا فکر کردید چی میشد اگه یه واکسن داشتیم، نه برای سرماخوردگی یا آنفولانزا، بلکه برای خود سرطان؟ نه، این یه ایده از دل فیلم‌های علمی تخیلی نیست. یه پیشرفت واقعیه که همین الان اتفاق میفته و میتونه کل ماجرای مبارزه با سرطان رو زیر و رو کنه. بیایید با هم ببینیم قضیه از چه قراره. خب، سوال اصلی همینه. یه واکسن جهانی برای سرطان. یعنی واقعا میشه یه واکسن ساخت که به درد همه یا حداقل طیف وسیع از سرطان ها بخوره؟ این دقیقا همون چیزیه که دانشمندا دارن روش کار میکنن و نتایجش فوق‌العاده هیجان انگیزه. خب، بخش اول. ببینید، برای اینکه بفهمیم این واکسن جدید چقدر کارش درسته، اول باید ببینیم مشکل اصلی درمانهای فعلی چیه. مشکلی که اسمش هست مسابقه با زمان. ببینید، درمانهای شخصی سازی شده که الان داریم خیلی قدرتمندن، حرف ندارن، اما یه مشکل بزرگ دارن: زمان. برای ساختن هر کدوم از این واکسن ها باید تومور خود بیمار رو بردارن، تحلیل کنن و بعد واکسن رو بسازن. این پروسه ماه‌ها طول میکشه، ماه‌ها. و خب، سرطان که منتظر ما نمیشینه، درسته؟ توی همین مدت رشد میکنه، قوی‌تر میشه، جهش پیدا میکنه و این زمان دقیقاً همون چیزیه که یه بیمار سرطانی نداره. خب، اینجا بود که محققای دانشگاه فلوریدا با یه ایده کاملا جدید وارد ماجرا شدن. اونا گفتن به جای اینکه دنبال تومور بدویم و سعی کنیم بهش برسیم، بیاین از یه راه دیگه بریم. بیایم کاری کنیم که سیستم دفاعی خود بدن از همون اول آماده جنگ باشه. تفاوت این دوتا روش زمین تا آسمونه. ببینید، واکسن های شخصی سازی شده یعنی ماه‌ها صبر، یعنی دنبال تومور دویدن. اما این واکسن جدید چی؟ کاملا برعکسه. از قبل آماده است. بهش میگن آماده مصرف. یعنی از قفس برمیداری و تزریق میکنی. هدفش هم خود تومور نیست، بلکه سیستم ایمنی ذاتی خودمونه. و مهمتر از همه، تزریقش فوریه. یعنی دیگه خبری از اون تأخیر کشنده نیست. خب، حالا بریم سراغ بخش هیجان انگیزش. این واکسن دقیقاً چطوری کار میکنه؟ جادوش چیه که میتونه خط مقدم دفاعی بدن رو اینطوری فعال کنه؟ راز اصلی توی این دو کلمه است: ایمنی ذاتی. سیستم ایمنی ذاتی رو مثل نیروهای واکنش سریع یا همون گارد ویژه بدن در نظر بگیرید. اینا اولین کسایی هستن که به محل خطر میرسن، منتظر دستور و نامه اداری نمیمونن. به محض اینکه یه تهدید رو حس کنن، هر تهدیدی که باشه فوراً وارد عمل میشن. کاری که این واکسن جدید میکنه دقیقاً همینه. آژیر خطر رو برای همین نیروهای خط مقدم به صدا در میاره. خب، پروسش چطوریه؟ خیلی سرراسته. قدم اول، واکسن mRNA تزریق میشه. قدم دوم، این واکسن سیستم ایمنی ذاتی رو از خواب بیدار میکنه و بهش یه تلنگر میزنه. قدم سوم، سیستم ایمنی که فعال شد شروع میکنه به تولید یه عالمه مولکول به اسم انترفرن نوع 1. این انترفرن ها مثل یک آژیر خطر سراسری برای کل بدن عمل میکنن. به تمام سلول های ایمنی دیگه پیام میدن که هی، یه دشمن اینجاست، آماده باشین. و قدم آخر، سلول های ایمنی بسیج میشن، سلول های سرطانی رو پیدا میکنن و نابودشون میکنین. حالا میرسیم به نتایج. چون این رویکرد جدید فقط یه تئوری قشنگ روی کاغذ نیست. نتایج اولیش توی آزمایشگاه‌ها واقعاً امیدوار کننده بوده و نشون داده که این واکسن چقدر سریع، قدرتمند و آماده است. بزرگترین مزیت این واکسن یک کلمه است: سرعت.
اینکه درمان رو میشه فوراً شروع کرد برای بیمار زمان حیاتی میخره. اما داستان اینجا تموم نمیشه. این واکسن مثل یه تقویت کننده عمل میکنه، یعنی نه فقط خودش با سرطان میجنگه، بلکه کاری میکنه که درمانهای دیگه مثل ایمونوتراپی خیلی خیلی مؤثرتر عمل کنن. در واقع سیستم ایمنی رو برای یه مدت طولانی توی حالت آماده باش کامل نگه میداره و اینا فقط حرف نیست، نتایج آزمایشگاه ها روی مدل های حیوانی فوق‌العاده بوده. این واکسن تونسته جلوی چند تا از سرسخت‌ترین تومورها وایسه، مثلا ملانوما که یک نوع سرطان پوست خیلی خطرناکه، یا گلیوما که سرطان مغزی فوق‌العاده تهاجمیه. حتی جلوی سرطان استخوان متاتاستاک هم موثر بوده. این نشون میده که پتانسیل این روش چقدر میتونه گسترده باشه. خب تا اینجا همه چی عالی بوده، ولی حالا میرسیم به جایی که داستان واقعا نفسگیر میشه. این تحقیق دیگه توی آزمایشگاه و روی مدل‌های حیوانی متوقف نشده. نه، قدم بعدی و مهمترین قدم برداشته شده. این نقش راه رو ببینید. فاز پیش‌بالینی یعنی همون آزمایش‌ها روی حیوانات با موفقیت تموم شده و حالا در سال 2024 کارآزمایی‌های بالینی روی انسان‌ها شروع شده. بله، درست شنیدید. همین الان این واکسن داره روی بیماران واقعی آزمایش میشه. تمرکز اولیه هم روی بیمارانیه که گزینه‌های درمانی زیادی نداره. کودکان مبتلا به سرطان‌های خیلی تهاجمی مثل گلیوما و استروسارکوم. این یک قدم غول‌آسا و حیاتی برای هممونه. خب، با تمام این حرفا بیایید یه لحظه به آینده فکر کنیم. اگه این واکسن جواب بده، آینده ی مبارزه با سرطان چه شکلی میشه؟ این جمله رو ببینید. این خلاصه ی کل ماجراست. ما دیگه در مورد یه داروی خاص برای یه سرطان خاص حرف نمیزنیم. داریم در مورد یه ابزار جهانی صحبت میکنیم. ابزاری که میتونه از همون اول جلوی سرطان رو بگیره، از بازگشتش جلوگیری کنه و قدرت بقیه درمانها رو چند برابر کنه. این یعنی یه تغییر پارادایم کامل، یه استراتژی کاملا جدید در جنگ با سرطان. و اینجاست که برمیگردیم به همون سوال اول. آیا این درمان واحد واقعا میتونه مسیر مبارزه با سرطان رو عوض کنه؟ اگه نتایج آزمایش‌های انسانی به اندازه آزمایش‌های اولیه موفقیت آمیز باشه، جواب این سوال یه بله قاطعه. و ما واقعا در آستانه یک انقلاب بزرگ در پزشکی هستیم. باید منتظر بمونیم و ببینیم آینده چی برامون داره. ممنون از اینکه با ما همراه بودید. برای دیدن ادامه بررسی ها حتما جهان لوگوس رو دنبال کنید. ممنون از شما.